المعصومين المنتجبين ولعنت الله على اعدائهم اجمعین. خدا را شکر پروردگار عالم توفیق داد و این قابل دانست که با خدمت شما عزیزان مؤمنین و مؤمنات و برادران خواهران مادران چند کلمه مختصر، البته مختصر عرض منم، انشالله کیک و پیچیز و غیره ماست شیرچای انشالله. اول خوی واقعا ولادت ائمه اطهار موزیمام ششم کو روایتم داریم که د خوشی از اینا مو باید خوش باشیم، د غمی از بزرگوارها باید غمگین باشیم. خدا شاهده که این بزرگوارها ائمه اطهار علیهم السلام مخصوصا در عالم برزخ و سفر برزخی حتی در روز قیامت دستگیری از ما هست انشاءالله. مانند زو بنده خدا آقای یاسیر بود خیال من که کدی یکی از امامزادگان نواسای امام سجاد علیه السلام رفیق شده بود، خادم شی بود، همیشه زریش صاف میکرد. یکی از نواسهای امام سجاد نامش بود شاهزاده اسماعیل دخل. شاهزاده اسماعیل از او امامزاده ها بود که مانند جد خو امام حسین سرش را جدا کرده بود، در شاه ابراهیم دخل مورده بود و خود در شهر بابل ایران مانده بود و در عالم برزخ این بنده خدا را که دستگیر شیسته همین امامزاده هسته. وقتی یک امامزاده مو شما را فراموش نمونه دیگه کجا که امام حسن علیه السلام حضرت زهرا سلام علیها دسته های امام حسن را گرفت، دسته های امام حسین را گرفت، هر دو تایش برد گیری رسول خدا. رسول خدا آخر زمان چی بود تقریبا از دنیا در او رفت، ریزه بود ای هر دو. گفت پدر گرامی بریزی دعا کو برای فرزندم امام حسن و امام حسین. گفت ما 4 خصوصیت دارم. خصوصیت زیاد داشت رسول خدا. 2 کست امام حسن را میدم و 2 هم کست امام حسین را میدم. امام حسین را میدم جود به انتها صاحب بخشش به انتها اشی که بخوایی دیگر رد نمونه. امام حسین علیه السلام رد نمونه و دیگه امام حسین را که داد جرأت، البته معنیش نیست که دیگه ائمه اطهار جرأت نداشته باشه یا بخشش نداشته باشه، نه. امام به طور ویژه مخصوص که بعضی صفات را ائمه دارا بوده اونا رو میخوایم باز بکنم. امام حسن چی داشته؟ امام حسن ابوت داشت، یک جلال داشته که او جلال را رسول خدا داده. چرا؟ گفت دخترم زهرا ما جلال خورا هیبت خورا میدم امام حسن را. و بعد از بزرگوار امام حسن که از دنیا رفت شهید شد، او ابوت که منی رسول خدا بود و منی امیر المؤمنین علی علیه السلام بود. بعد از او که رسید به امام حسن، بعد از شهادت امام حسن دیگه او ابوت دیگه امامان نبود، به ظاهر نبود. یک صفت امام حسن کریم بودن. جود که امام جواد را ما میگی جود بخشش، امام حسن کریم معنیش که تو اگو چیز نخوای اشی تو را تحویل بیده. امام حسن این طرح این بزرگوار. لذا زنی من سعی کنیم که قدری از این جشن و سرور را مجالس ها را باید در فکرشی باید باشیم و حتی الامکان شرکت کنیم. ما انشالله در شبه های قدر اینجا خوب است اگر تنیستم یک تیوی اونجا است
یک چیز است منی زنام دخالیم باشه مو موضوع از مو امسال عالم برزخ است. خصوصیات عالم برزخ با برنامه‌ای که هر سال متوق منی امسالم توق کردیم بسیار من دو مینیچر کلیپای چه جور منیم د دوران سخنرانی اور شمور نشو میدم تا تأثیر عملی منی شما پیدا شده. ما در خدمت عزیزان گفتم جنگ از مو که ماده پرستا امی ازانی من که اونها این دنیا را منزلگاه خیال مونه مو این دنیا منزلگاه مونیه توقف نداریم در اینجی مو مال یک جای دیگه هستیم مو رفتنی هستیم در یک جای دیگه. البته معنیش نیه که ما اینجا کار و کسب و کار نکنیم نه لیکن مواظب باشیم برای همیشه اینجا نمونیم دیگه. بسیاری از افرادها 2022 بود امسال نیست. بسیاری از افرادها در شروع از این سال دخلیم بود در ترکیه و سوریه و فلان جای زلزله شدید آمد در یک لحظه زمین بوش شد رفت مو هم میتریم استیم بیماری ناجوری و خود مادیات خود دنیا پرستی انسان را اینقدر جذب منه طرف خو که انسان یک لحظه هم اگر خدا انسان در خود انسان واگذار کنه آدم رفته هیچ خبر نموشی از جایی تو را گمراه مونه از جایی تو را شیطان دست کو مندازه تو گمانم نمونی. ما یک زمان پیشنا سالم گفتم که اگر دیاد شما هسته که نیست خبر بعضی شاید دیاد چی باشه که شیطان اپدیت است. شیطان اپدیت میشه انفارمیشن و اطلاعات شیطان از یک مجتهد از یک عارف بالله بیشتر انفارمیشن چی اطلاعات چی گیر یگو سایکیست اگر بورین کلانترین سایکیست دنیا ما در نظر از ما شیطان خبر داره که ما در کدام انداز کدام فرد را مطابق چی عادت چی ما بازی بدم فریب بدم و فریب داده انسان ها امروز در دام شیطان گرفتار و هی در گناه و شمور مبتلا مونه و نمیخواه شیطان برای برادران نمی شوا درس میگم شیطان نمیخواه که امام ظهور کنه چون که امام کی ظهور کت شیطان نابود میشه. خب نمیخواه هر چقدر که گناه کردیم ظهور عقب مورد و مو که هر قدمی برای هر قدم گناه طرف از ما توجه کنیم گناه قدم بال کدی عزیزانی من گفتم مو هم رکاوٹ جو شدیم برای ازی که شیطان ظهور را عقب ببریم. لذا ما گزارش منم امسال مو یک برنامه امی عالمی برزخ را که در شبهای قدر داریم و ما غیتا زیاد دمز یک سال برای عالم برزخ توجه زیادی داشتم و نکته‌ای که میخوایم بگم در عالم برزخ روایات که دیشب میخواندم کلانترین رکاوٹ و زمین بوس که میشی در عالم برزخ و حقوق مردمه حق مردم پناه بزاد خدا. البته زنا گناهشی یک طرف سودخوری نزول خوری که میگوی یک طرف کلانترین گناهی که انسان را نابود مونه و در اونجی هزارها سال متوقف میشیم حق مردمه. حقوق مردم بسیار زیاد سنگین است. ما غیبت کردیم تهمت زدیم ما دیشب یک در درس یک فیصله شد من سنتری که استیم که از این بات هر کدامی از ما شما روی ما مناکی بود که اگر غیبت کردیم یک دیگه خلق دیگه غیبت نکلاله کافیه دیگه بس.
شبهای قدر مگم گناه غیبت در عالم برزخ چیه و ام کلیپ شیرم نشون میدم شما را، خدا کنه که ما بتونیم سری وقت این چیز در شبهای قدر امیدوارم که خواهرا برادرها حتما ماین. مو شما امروز عزیزان من نیاز به آرامش داریم. اگر ما این اعتقاد را و این باور یقین را پیدا کردم که دنیا را خدا درو اداره مونه درو، خدا درو میچلانه، خدا درو مدیریت مونه. الحمدلله رب العالمین. در نماز میخوانیم نه؟ رب یعنی مدیر، مربی. این باور فقط پیدا شونه در مختلف کرایسیس های زندگی فردی، خانوادگی و حتی اجتماعی گروهی مو پایهای مسستی نمونه. چرا؟ چون او پشتوانه از مو شما هسته. خداوند متعال اگر این باور پیدا شونه فقط در حد کلان هم میتر علما میترسته. سیاست مدارهای دینی و علما که برش ظلم بودن، ظلم مکدا بوده مرد حکومت های جور و فاسق تکیگاه از اون عزیزان من امی بوده که میگفتن در نماز الحمدلله رب العالمین، تو مربی از ما هستی، تو پشتوانه از ما هستی. و شبهای قدر این رحمت را ما شما باید درک کنی، رحمت خدا را. این قدر رحمت خدا زیاد است، قدر زیاد است که خدا در منی قرآن در بعضی موارد توخمونه برای بنده خود ناز مونه، ناز شبال مونه. شما اولادهای خود ناز شبال مونه دیگه. یا یک دوست را که یک دوست دیگر خوش تره، دوست تره شه نزدیکه، هر کار مگه ما انجام میدم. یک دوست تره دیگه شه ناز شبال مونه. خدا نیاز به نازی از مو شما نداره. مگه کسی که در قرآن کسی که خدا مگه من ذا الذی یقرض قرضا حسنا، کی است که خدا را قرض بده؟ یک ناز دیگه. خدایا تو صاحب خزانه، صاحب دنیا، عالم، کائنات، تو بردارو میگی که کی است که ما قرض مر بده؟ یعنی قرض یک مؤمن را قرض اگر بدیم مسئله چیه؟ حل کو ما میخواهیم که است زمین چی ما هستم. از او بعد خود دوباره مگه که ما چند برابر او نفر را پیسه شد میدم. در منی روایات است از من علما گفته اگر کسی رحمت خدا را ایره کم جلوه بیده خدا ناراحت میشه. حضرت یونس داستان شنیدین که من شکم ماهی رفت به خاطر چی؟ در دعای غفیله میخوانی نماز غفیله و ظنون الذهب 30 سال مردم ها را حضرت یونس تبلیغ کرد، سر انگشت کست انسان جور شد، ناراحت شد، عذاب خواست از خدا. بعض اوقات ما خود میگم مو 30 سال میشه که در ایران ده هی تبلیغ منی رست نمیشه. از دیدی یونس پیامبر خدا هستن نتنیست، عذاب میخوایم. در من یک هفته عذاب میخوایم که در یک هفته خدا اینا رو نابود کو. از یک هفته خود چی پیش موره، خدا میگه که حضرت یونس تو عذاب خواستی چرا پیش رفتی دیگه؟ کم سے کم صبر میکرد، یک 2 نفر شاید توبه میکرد، میگرفتی دسته های زوره، میگرفتی. لذا از رحمت خدا باید مایوس نشیم. در شبهای قدر کوشش کنید زانی من که امی 3 روز را 21 و 19 و 21 23 کی شبهای قدر است، 2 شب دیگه مودره اضافی. خب اونایشی ما نمیتونم بگم که باین خو بهتره. اگر کار دارین در 2 شب نمیتونین پروا نه، لیکن این 3 شب را حتما باین از زانی من مسخاطیز خود نمیکنم. برای از ما فرق نمونه. خدا شاید در گاه یک زمان بود که ما گفتیم در مجلس 500 نفر باید، یک ریاکاری بود. طرف خود تا جاغیخ تو کردی تاکیه بیل 5 نفر هم باید کافیه. لیکن برای خودی شما بکن. یک اعمال قرآن میشه
یک دعای جوشن کبیر میشه که دعای جوشن کبیر میخوانی یا من کسی که رحمته سبقت علی غضبه، ای کسی که دمنی دعای جوشن رحمت چی بر غضب شی بیشتر است، سبقت داره. خدا خوش نمیشه که کس را زودتر قهر مبگی، قهاریت خدا را بگی. رحمانیت خدا بسیار مهمه. ما در شبهای قدر یک بهانه ای هست که ما شما رحمانیت خدا را درک کنیم از زانی من. لذا در عالم برزخ حالت بسیار سخته. حقوق مردم، پیسه مردم را خورده، در شراکت خورده، در کاروبار خوردین، قرض گرفتین خوردین، غیبت کردین، تهمت زدین، نیش زبان زدین، دل سبب شدین که یکو کس دل شکسته شده از طریق مزاح، تمسخر، هر چیز. اینها را ما یک شما را در شب قدر در عرصه شب یک فرموله برایش ما جور کردیم، یک فرموله، یک طریقه جور کردیم که در اونجی ما اگر مثلا خدای نکرده در 20 چی فوت کردیم، کم سے کم گردن مود از لحاظ حق الناس کمتر درگیر باشن. انشاءالله در شب قدر هر کس که امات این فرموله را و این طریقه را اونجی رویش را اختیار مونه، حداقل گردن چی از جهت حق الناس کمتر مشه. پروردگار عالم مو شما رو توفیق بده، خواهرا را، مادرا را، شما عزیزان را که ما در شبهای قدر شریک شدیم و بهترین رحمت خدا را درک کنیم، شب قدر را درک کنیم و عالم سفر برزخی مو که شروع شدنیه که امیال عالم برزخ هست زانی من او بریز مو شما آسان شده. زیاد وقت شما رو نمیگرم. اللهم انا نسألك و ندعوك باسمك العظیم الاعظم العز الاجل الاکرم. یا الله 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 یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. پروردگارا عبادت های شکسته، روزه هایی که ما میگری شکسته، نماز های شکسته، جشن های شکسته از مورا قلیل است خدایا، بک برکت و به لطف و کرم خو قبول بفرما. رحمت خو که به اولیای خو نازل کردی و اونها شامل حال شد، شامل حال از ما بفرما. در که شب قدر خدایا به همه ما نصیب بفرما. اونهایی که زحمت میکشن، مهنت منن، مجالس برگزار منن، جشن برگزار منن، هر سنتری باشن، خصوصا برادرها و کابینی جوانهای سینی سوسایتی آف ویکتوریا و والنتیرز دیگه که زحمت میکشن، واقعا هم سخته. کی مایه خانی خوری لبیده، خانه و زندگی خوی کارار انجام بده. خدای را به توفیقات اضافه بفرما. این نوجوانهایی که در سن تکلیف رسیدن، روزه گرفتن، خدایا تا آخر عمر اینها را از پیروکارهای واقعی اهل بیت علیهم السلام قرار بده. مشکلات اسلام، مشکلات جمله مؤمنین و مؤمنات، مشکلات این جمع، مشکلات خواهرها برادرها، خدای مشکلاتشان را حل بفرما. حاجات ما را برآورده خیر بفرما. مشکلات را رفع و دفع بفرما. پروردگار امام زمان را از مرازی و شاد بفرما. به ظهور آقای ما همراه با آمدگی ما تعجیل بفرما. اونهایی که اولاد ندارن اولاد صالح عنایت بفرما. مسافرانی که در راه هستند به خیر و عافیت به منزل و مقصودشان برسان. دعا کردیم، رسیدیم به یک اعلاناتی که بعضی از خاطر بریجینگ ویزا کم در او فرج شده. خدایا مشکلات ویزای عزیزانی که بریجینگ ویزا داره مشکلاتشان را حل بفرما. با خانوادگانشان اینها را دیدار نصیب بفرما. مشکلات ازدواج جوانها را حل بفرما. اتحاد، اتفاق، یگانگیت، الفت، مودت، محبت را بین مؤمنین و مؤمنات، بین اونهایی که زحمت میکشن زیاد بفرما. مریضان اسلام، مریض مد نظر، مریضی مد نظر، آقای مبین که مریض است، دیگر برادران که مریض هستند، یک خواهری که گردایشی فیل شده، خدایا به حق امام سجاد علیه السلام شفا عنایت بفرما. در مجلس از ما اگر کدام مریض است یا مریض داره، خدای شفا عنایت بفرما. برای تمام اموات و دشتگان شهدا رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات.